ای بابا، بگیر. شیری که بهم میدی خیلی بدمزه است. نمیفهمم آب ریختی تو شیر یا شیر تو آبه. خدا شاهده شیرش حرف نداره. عالیه. من که اصلا باور نمی کنم. شما به همه چی مشکوکی. دلت سیاه شده. شیر خالص که بهمون نمیدی. اینو ببین. حق با من بود. معلوم نیست آب تو شیره یا شیر تو آبه. خداحافظ. هنوز آخر ما نشده برای پولش میاد. وای خدا مرگم بده. کی استخونو پرت کرده جلوی خونه ما؟ اگه برای خیر و برکت و خوشبختی خونمون کاری نمی کردم و دست رو دست می زاشتم، فکر کنم این مردم ما رو می خوردن. خدایا چقدر دشمن دارم. سلیمه، تو داری چی کار میکنی؟ دارم به دیوار آب مقدس میپاشم. اگه این کارو نکنم آخرش یه بلایی سرمون میارن این مردم. زن، تو اهل خدا و پیغمبری نماز میخونی، خرافاتی که نیستی. این مزخرفات چیه؟ خرافاتی نیستم. مطمئنم دشمنا فکرای بدی برامون دارن. الانم رو دیوار آب مقدس میپاشم که جلوشونو بگیرم. میفهمی؟ مگه صبح اول صبحی چی دیدی؟ صبح رفتم جلوی در شیر رو بگیرم که یه استخون دیدم. استخونی که هیچ گوشتی روش نبود. چرا یه نفر از همسایه‌هامون باید یه استخون برامون پرت کنه جلوی درها؟ چرا؟ شاید سگی، گربه‌ای، چیزی انداخته باشدش اینجا. آره دقیقاً منم همینو میگم. یه نفر از روی حسادت و بدخواهی این کارو کرده. توی بدن گربه و سگ ارواح شیطانی زندگی میکنن. همه توی محلمون میدونن. همه میدونن که رضای ما میخواد کار پیدا کنه. اقلیما هم با بهترین نمره ها دانشگاه قبول شده. ببین اگه یه نفر برامون بد بخواد، بچه‌هامون هیچ وقت به خواسته هاشون نمیرسن و خدایی نکرده بدبخت میشن. اما میخوام ببینم تو چرا حرفای منو قبول نمیکنی ها؟ چون تو توهم زدی. توهم. و میترسی یه جای این توهمم به خرافات تبدیل بشه. تو اصلا نگرانیای یه مادر رو درک نمی کنی. باید چی کار کنم آخه؟ تو رو خدا بس کن. به جای این کارا برو یه لیوان چای بردار بیار. اول میرم اقلیما رو بیدار میکنم چون اولین روز دانشگاهشه و دیرش میشه. بعد برات چای درست میکنم و میارمشون اینجا. وای خدایا، امروز از صبح دلم مثل سیر و سرکه میجوشه. نمیدونم کی میخواد سر عقل بیاد. وای آبید هنوزم خوابی؟ بلند شو دختر. مامان عالی. اقلیم آماده شدی؟ دیروز خودت گفتی زود آماده شم. راستی اقلیما، این موقع صبح کدوم دانشگاهی بازه؟ شوخی نکن. امروز اولین روز دانشگاه دخترمه. تو هم بلند شو، دارم صبونه درست میکنم. بیا اینجا. نمیدونم کی امروز چشم بد بهمون داره. خدایا چشم بدو از دخترم دور کن. خوب گوش کن. اینا رو بذار تو اجاق بسوزن. وقتی داشت میسوخت موهاتو نپوشون. باشه مادر؟ مامان این دا هم بنداز دور گردنت. مامان به خدا این خیلی نه این هر زشته. چشم بدیو ازت دور میکنه. برات خوبه مادر. موهاتو بده کنار ببینم. آها خوب شد. این چیه آخه؟ بی باشه خدا باشه یه دقیقه صبر کن. سفتش خوبه نکن. خوبه ولش کن. زود باش. خوبه. خب بریم صبونه درست کنیم. بلند شو آبید. مامان این چیه؟ این چیه؟ نه اینجوری معلومه آخه. بچه های دانشگاه به هم میخندن. آخه مامان اینو چی جوری باید قایم کنم؟ بذار این کارو بکنم. حالا بهتر شد. اینا رو باید بسوزونم.
ببینم برای مصاحبه حاضری؟ مشکل اینه که نمیدونم چه جوری آماده بشم. توکلت به خدا باشه، خوشبین باش. دنیا داره با امید میچرخه. دقیقاً، اما بازم به این فکر کن که اگر نشد چی کار کنی؟ توبه توبه، اصلا دوست ندارم این حرفای نحس رو بشنوم. امروز به خاطر اون استخون کلی ترسیدم. این حرفا نحس نیست سلیمه، نباید نگرانش باشیم. من فقط دارم بچه همو برای آیندهشون نصیحت میکنم، دارم قویشون میکنم. اگر کارو گرفتی که خیلی هم عالی، ولی اگر نگرفتی نیازی نیست نگران باشی پسرم. بله پدر، من سعیمو میکنم تا ببینیم قسمتم چی باشه. حالا اگه چیزی بگم میگید چرا؟ صبح زود این چه حرفایی آخه؟ ما که نمیدونیم خدا قراره بعدن چی سر راهمون بذاره. خیره انشالله. وای، چرا حدسم گرفت؟ اینا چقدر سریع سوختن. چشمم زدن. چه چشای شوری دارن. پسرم، به خرافات مادرت توجه نکن، فقط روی تلاش و کوشش خودت تمرکز کن و در نهایت به خدا توکل کن. هر چی که خدا بخواد دقیقاً همون میشه. بله پدر، منم باهاتون موافقم. دیگه بسه، اقلیما منتظره. زود باش صبونتو بخور. همیشه سر میز بحث رو شروع میکنی. فکر میکنی نمیتونم بحث کنم. ببینم از آب مقدس خوردی؟ بله مامان. دایی محافظی که بهت دادم دور گردنته؟ آره؟ بله خودت برام بستیش. وای خدا مرگم بده. چی شده مامان؟ یه گربه سیاه از اینجا رد شد. دخترم این شگون نداره اصلا. سلیمه، گربه همیشه این اطراف میپلکن. اما الان نمیتونی بری دانشگاه. نه مامان، به خدا دیرم شده. امروز روز اول دانشگاهمه. همین که گفتم امروز اصلا نباید پاتو بذاری دانشگاه. اما مامان، خودت دعای محافظتو انداختی گردنم. کجاست؟ خیلی خوب باشه، برو. دخترم نیازی به این خرافات نیست. خدا حافظته. سلیمه، اگر اینقدر نگرانی خودت هم بشین تو ماشین. آره. نه من چرا بیام؟ این دعا همراه دخترم هست. من نیازی نیست بیام، شماها برید. قربونت برم. خداحافظ، برام دعا کن. برو عزیزم. خدایا، دختر قنده از سلامو به تو میسپرم. خدایا. وای، ببخشید. نه مشکلی نیست. ببخشید. مشکلی نیست، نگران متاسفم. نباشید. پیش میاد بیا، دیگه. عینکتون اینجاست.
خیلی ممنون. راستش از بچگی از این اشتباهات داشتم. پیش میاد دیگه. برای کسی با شرایط من این چیزا طبیعیه. اشکال نداره. بگذاریم. راستی اسمتون چیه؟ من اقلیما هستم. چه اسم قشنگی. من زندگیم پر از تاریکیه و هر نوری توش گم میشه. من خیلی متاسفم. میخواین همراهتون بیام تا برسونمتون؟ بله ممنون میشم همراهم بیاین خانم. میدونین پروین شکر یه حرف خیلی زیبایی میزنه. ازش میپرسن از اینکه ترکت کرده چه حسی داری؟ میگه واقعیت داره اما ناراحت کننده است. ببخشید متوجه نشدم. ای بس شما نیست. من همیشه حرف میزنم. خب من میخوام برم قسمت آموزش، پیداش نمیکنم. میشه لطفاً منو تا اونجا ببرین؟ البته اگه مزاحمتون نیستم. باور کنین تا زمان مرگم لطفتون رو فراموش نمیکنم. نه بابا این چه حرفیه؟ اتفاقا امروز اولین روز دانشگاهمه و میتونم کمکتون کنم. خب دستمو بگیرین باشه. نه لطفاً دستمو نگیر. اگه یه دختر بخواد دست منو بگیره واقعا حس خیلی بدی پیدا میکنم. خب پس اینو بگیرین. یه دستماله؟ نه این شالمه. شالته. نه از این طرف از این طرف. از این طرف کدوم لطفاً. طرفه؟ آره بیا. باشه. آره. ببخشید هیچ نداره. کار خوب کردنم دردسرای خودشو داره ها. باورم نمیشه این اتفاقات توی زندگی تو افتاده. تو خیلی خوشتیپ و زیبایی. به نظر انسان خوبی هم هستی. اما این خلأ بزرگ توی زندگیت خدا هر کاری بخواد میتونه بکنه. آره اینجا پله است، مراقب باشی. خیلی خوب باشه. مشکلی نیست. اینا چرا دارن میخندن؟ شاید همه خوشحالن یا دیوونه شدن. به چی میخندی؟ واقعا که باید از خودتون خجالت بکشین. تو از ازدواج با یه پیرمرد خجالت نکشیدی؟ ما چرا خجالت بکشیم؟ خفه شو! چرا خفه شم؟ مگه حرف بدی زدم؟ چقدر خوش شانسی که شوهر گیر آوردی. بس بچه‌ها، شوخی دیگه کافیه. شوخی؟ به این کار زشتتون میگین شوخی؟ فکر کردم این آدم بیارزش کمک میخواد و کمکش کردم. چی؟ نشیدم. کمک من بیارزشم؟ صدا تو اصلا نمیشنوم. بلندتر بگو. واقعا آدم بیارزشی هستی که با توهین به یه دختر و مسخره کردنش خیلی خوشحال شدی. اتفاقا منم شوخی میکنم و شوخی‌ها رو میفهمم. اما بین شوخی کردن و تحقیر تفاوت هست. اگه نمیتونی به بقیه احترام بذاری، پس این حقو هم نداری که بهشون توهین و بی احترامی کنی. یه چیز دیگه، هیچ وقت خودتو شبیه یه آدم نابینایی که کمک میخواد نکن. اینطوری دیگه کسی به کسی کمک نمیکنه. الو، رفتی بیرون گریت نگیره.
مریم عزیزم بس دیگه، آفتاب در اومده. تو هم مثل پدرت رو گلا وسواس پیدا کردی یا؟ مادر این گیاهام زندن. پدرت این بچه‌هاش ازشون مراقبت میکرد. میتونی فکر کنی این عادتمو از پدرم به ارث بردم. دخترم دیگه بیا موهاتو برات ببافم. مادر شبیه زندگی حرف نزن که میگه جن از موهای باز خوششون میاد. به هر حال این چیزا وجود داره دخترم. احتیاط شرط عقله. مگه خودت همیشه نمیگی اگه قرآن بخونیم اتفاقی برامون نمیافته؟ بله، به خدا توکل کنی اتفاقی نمیفته، همیشه خیره. راستی دیشب داداش رشید زنگ زده بود. دلش میخواست تلفنی با تو حرف بزنه. ببینم الان آمریکا ساعت چنده؟ اگه باهاش حرف نزنم دلتنگش میشم. بعدم باهاش حرف میزنم. راستی یادم اومد امروز رضا مصاحبه داشت داره؟ بله مادر، اون خیلی به خاطرش نگرانه. او خیلی باهوشه. نمیدونم چرا انقدر به مشکل میخوره. انشالله خدا بهش کمک میکنه. آمین مادر. کاری که اون انجام داد خیلی بد بود. اما ناراحت نباشه دیگه، گریه نکن. یه شوخی بود تموم شد رفت دیگه. سلام، من درسم، سالبالایت. برای اتفاقی که افتاد خیلی ناراحت شدم. باشه. باور کن فرید شیطونه اما پسر مهربونیه. اون اصلا پسر خوب و مهربونی نیست. نیومدم که از فرید دفاع کنم. راستشون دانشجوی فوق‌العاده دانشگاهه. از بچگی میشناسمش. قلب مهربونی داره. مطمئنم نمیدونست که تو انقدر ناراحت میشی. دقیقاً. کسی نمیتونه حدس بزنه چقدر حالم خوب بود. اما فرید ثابت کرد همه حدسام اشتباه بوده. اینجوری نیست. متوجه اشتباه خودش میشه. میاد ازت عذرخواهی میکنه. نیازی نیست. در ضمن دیگه اصلا دلم نمیخواد ببینمش. لطفاً این حرفو نزن. ما باید وقتمونو کنار همدیگه بگذرونیم. نباید از همدیگه ناراحت باشیم. حتما ازت عذرخواهی میکنه. اصلا میتونیم دوستای خوبی برای هم بشیم. لطفاً دلتو صاف کن. باشه؟ خوبه. بریم. الان میریم بوفه با هم ساندویچ و چای بخوریم. اگه اجازه بدین من نیام. آخه چرا نمیای؟ بیا بریم دوباره سر حال میشی. زود باش. پاشو دیگه، پاشو بریم. بلند شو. باشه پس بذارین وسایلمو بردارم. ساندویچای بوفه خیلی خوشمزن. بیا بریم. کلاسمون دیر میشه. تو خیلی زحمت کشیدی و همه هم کلی برات دعا کردن. دیگه حالا این شغلو بهت ندادن، باید به خواست خدا راضی باشی و نگران نباشی. اما خیلی نگرانم. 6 ماه دنبال کار میگشتم. امروز امید داشتم اما موفق نشدم. از قدیم گفتن خدا گرز حکمت ببندد دری، ز رحمت گشاید در دیگری. اینجا همه درا بستن و نمیدونم کی باز میشه. وقتی قرار باشه دری باز بشه تو اصلا حسش نمی کنی. این حرفات بهم خیلی روحیه میده. میدونی هر وقت نگران بودم اومدم پیش تو. تو جادویی داری که تمام مشکلاتمو فراموش میکنه. من فقط اینو میدونم، مشکلاتی که راه حل دارن اصلا مشکل نیستن و مشکلاتی که راه حل ندارن و باید به خدا واگذار کرد. خدا هیچ وقت بنده‌شو مایوس نمیکنه. آره همه این حرفات درسته، اما میدونی این کار خیلی سختیه که برای پیدا کردن کار بری بیرون. خیلی سخته. خب چرا به من نگفتین؟ من که اینجا. میدونم هیچ وقت نه نمیگی. دخترم مریم چرا گذاشتی رضا تو این گرما وایسه؟ اما مادر منم دارم تو گرما براش غذا درست میکنم. میبینین تو رو خدا از اینکه کار پیدا نکردم ناراحت نیست، تازه اذیتم هم میکنه. اشکال نداره عزیزم. مطمئنم که کار پیدا میکنی. نباید ناراحت باشی.
چرا توی گرما وایسادی؟ بیا داخل. مریم دخترم لطفاً براش چای درست کن. چشم. برای منم چایی درست کن. اونو بده من. رضا کجا مونده که هنوز برنگشته خونه؟ دلم شور میزنه. مامان من خیلی گشنمه. برای نهار مرغ درست کردم. شما دوتا خواهرم باید یه کارایی رو انجام بدینا. میدونید که مادرتون همه یه روز دست تنهاست. مامان مگه نگفتی دخترات بالاخره باید برن خونه خودشون و اونجا کارای خودشون رو انجام بدن؟ آره اینو میدونم، اما نگفتم که همینجوری بشینی. به رضا زنگ بزن و ازش بپرس که کجاست. زود. حتما دوباره خونه عمه است. عمتم خیلی دوستش داره. بله دختر عمم هم دوستش داره. خیلی داری حرف میزنی ها. بس دیگه، زنگ بزن به رضا. باشه مامان. سلام، من اومدم مادر. کجا بودی رضا؟ رفته بودم خونه عمه. مادرتو منتظر گذاشتی؟ اصلا متوجه هستی؟ خیلی وقت بود بهشون سر نزده بودم. امروز مصاحبه داشتی. یه سر از صبح داشتم برات دعا میکردم. تو حالا حتما امروز باید میرفتی اونجاره؟ خب بگو ببینم مصاحبت چطور بود؟ مثل بقیه مصاحبه کلا بیفایده بود. کارهای خرافاتی تو هم که کلا جواب نداد. نمیدونم کی نفرینمون کرده یا اصلا مشکل کار کجاست. به جای سر زدن به عمت باید برای کار دیگه قرار دیگه پیدا میکردی و با اونا مصاحبه ای چیزی میکردی. عمم خیلی دعا کرد. شما هر دوتاتون داشتین دعا میکردین. الان حرف بزنم میگی باز مامان شروع کرد. واقعا برات از ته دل دعا کرده؟ اون پسرشو فرستاده آمریکا و حالا برای تو دعا میکنه آخه؟ مادر اینطوری نیست. باشه کافیه. باشه براش غذا بیار، حتما خیلی گرسنه نشه. من نهار خوردم. حتما خونه اونا خوردی آره؟ بله. حالا فهمیدم چرا مصاحبت خوب نشده. مامان میخوای دیگه مریم رو اینجا راه ندی؟ بله حتما، اما تو هم نمیری اونجا. نه بذار بیاد. برو میزو بچین. باشه. این چه قیافه‌ایه؟ مگه کشتیات غرق شدن؟ خواهر تو رو خدا، اصلا حوصله شوخی ندارم. اوه ببخشید. حالا چی شده؟ چرا انقدر ناراحتی؟ توی دانشگاه اتفاقی افتاده یا سال بالایی اسکلت کردن؟ کسی جرأت نداره، خودم حسابشو میرسم. فقط با یه آدم بی‌ادب روبرو شدم. اوه گفتم اوضاع خوب پیش نرفته. تعریف کن بینم. چی تعریف کنم؟ هر کی گفته درس خونده ها دیوونن راست گفته. به اولاغ کتاب بدی ازش دکتر در نمیاد که. اونا هنوز فرق بین شوخی و تحقیر رو نمیدونن. خیلی خوب، حالا دیگه تو دانشجو شدی، میتونی بهشون بگی. بهشون میگم، جوری بهشون میگم که اصلا یادشون نره. باش آروم باش دیگه. غذا آماده و داغه، الانه که سرد بشه. پاشو بریم. پاشو. تو برو، منم الان میام. پاشو دیگه. عزیز من، اون برمیگرده، حتما میاد و برمیگرده پیش از آنش که رهاش کرده. فقط چند روز باید منتظر بمونه. دیگه برو. حق باز که دوباره اومدی؟ میدونین
پسرم کار پیدا نکرد. اگه نره خونه دشمنش اون وقت دعای من کارساز میشه. اما بعد از مصاحبه اون فقط رفته خونه عمش، نه جایی دیگه، نه هیچ جا نرفته. اول باید یه فکری برای عمش بکنی. الله حق. کارش درست میشه، نگران نباش. اوضاع جوری میشه که تو میخوای. اما نگرانم یه وقت پسرم. اونم درست میشه. وقتی که میخواست برای مصاحبه کاری بره، اینو دور سرش بچرخون و پرتش کن تو خیابون. همه چی درست میشه. برای تو یه دور نه 2 دور باید دعا کنم. خواهر شوهر بدجنست به این راحتی ها کنار نمیره. الله حق. مگه گوش نکردی چی گفتم؟ باید 2 دور برات دعا کنم زن. حق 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 حق. اینو بگیر پدر جان. هر کاری میکنی لطفاً چشم بدو از تنها پسرم دور کن، دور باشه. چشم بد ازش دور میشه و سختیش تموم میشه. نگران نباش، برو دیگه. حق حق. برو دیگه. خدا نگهدارتان. خداحافظ. حق حق. ها رفع زحمت کنی. حق. خداحافظ. حق حق از خلای شکرت. چقدر دیر اومدی؟ ماما مریم زنگ زد. رشید از آمریکا برای هممون سوغاتی فرستاده. فردا برای شامم دعوتمون کردن. آره حتما بریم، خوش میگذره. لازم نیست. میان و هدیه ها رو بهمون میده. نه مامان، ما میخوایم بریم و شما هم باید با همون بیای. ای عزیزم فردا تعطیله، چرا باید برم اونجا؟ یه عالمه کار عقب مونده تو خونه دارم. ما همه یه کارا رو با هم دیگه انجام میدیم. آخه دلیلش چیه؟ حالا ببینم چی میشه. باشه ببینم چی میشه چیه مامان؟ ما میخوایم بریم. تمام. خیلی خوب. تو دعا کن که عمت آبیدو برای رشید خواستگاری کنه. اینجوری نگرانیای منم تموم میشه. حتما مامان، نگران نباش. خیلی خوب. فردا میریم. پس بحث خواستگاریه. حتما بعدش میخوای بری آمریکا، نه؟ تو نمیخواد نگران باشی، از اونجا بهت زنگ میزنم. سلام. خیلی خوشحال شدم دیدمتون. خوش اومدید. سلام دایی. سلام زمین. چطوره؟ بیاین با هم بریم آشپزخونه. آره بریم ببینیم چی برامون درست کردی. بفرمایید. اینو بیار بشین. آره بفرمایید بشین. مرسی، بفرمایید. یا الله. رشید چطوره خواهر؟ شکر خدا حالش خوبه، به مرحمت شما داداش. برات پول میفرسته یا نه؟ آره بچه‌م مرتب پول میفرسته، فقط خیلی دلتنگشم. آره بعد از فوت اسکندر تو و مریم خیلی تنها شدین. خدا رو شکر که ما با هم توی یه شهر زندگی میکنیم و مرتب همدیگه رو میبینیم. شما خیلی لطف داری داداش. ببین نگران نباش. تا وقتی من زندم نباید نگران هیچ چیزی باشی. خدا بهتون خیر بده، زنده باشید. اون خیرش به همه میرسه. بله درسته، دقیقاً. رضا پسرم تو چرا انقدر ساکتی؟ چون هنوز کار پیدا نکرده میخوام براش نصب کنم کار پیدا کنه و عاقبت به خیر بشه. تو هم باید با مریم بیایید. باشه ما که حتما میایم. ایشالله که حتما کار پیدا میکنی. برات خیلی دعا میکنم.
ممنونم. زنده باشی دخترم. ببینم زیبا، فشار خونت عادی شد یا نه؟ بله خوبه. بفرمایید. رشید از آمریکا برام دارو فرستاده. عمر و سلامتی دست خداست. درسته. من برم ببینم دخترها برای غذا چیکار کردن. عجلت برای چیه؟ فعلا که گرسنمون نیست. بگیر بشین. آره. من میرم یه سر بزنم. خیلی خوب باشه، برو ببین یه وقت دستگلی به آب نداده باشه. نه این چه حرفیه؟ بفرمایید. مامان، برادر ارشد یکی از اینا برای تو فرستاده، یکی برای عمه و خواهر. این عطر مال توه و این یکی مال من و این گوشی هم برای پدره و برای داداش رضا هم اینو آورده. عالیه، ماشاءالله. چه هدیه‌ای فرستاده. انشالله زنده باشه. ببینم اقلیما، یعنی برای آوید فقط یه عطر فرستاده؟ باید یه گوشی چیزی میفرستاد. اون وقت چرا باید گوشی بفرسته؟ اون درآمدی زیاده و فرستادن یه گوشی براش خرج زیادی نداره که. دندون اسب پیشکشی که نمیشمرن. تو ساکت باش. مامان این شکلات ها به نظر خیلی خوشمزن، مگه نه؟ بدش به من. مامان بذار بخوریم دیگه. مادر شکلاتو بده بهش. نه خیر، نمیدم. چرا انقدر این بچه ها رو اذیت میکنی؟ بده دیگه. باشه بهشون میدم. سامی خیلی خوب میشه اگه زیبا اقلیما رو برای رشید خواستگاری کنه، نه؟ ها؟ میدونی که خواهرت خیلی دوستش داره. منتظر باش، به وقتش این اتفاق میفته. دیگه تا کی قراره منتظر بمونیم؟ از نگرانی شبا خوابم نمیبره، اون وقت تو میگی منتظر باشیم؟ این چه حرفیه؟ لا اله الا الله. خدایا تا حرف آبجی جونش شد باز قاطی کرد. بابا شکلات ها رو بده دیگه مامان تو هم. نه ولش کن، برش دار. کسی از این نمیخوره ها. فقط داری مقدمه رو میخونی. فرید چطوری؟ همه چی خوبه؟ آره اومدم از اقلیما عذرخواهی کنم. اصلا نیاز نیست، میتونی بری. ببین میدونم از دستم عصبانی، ولی باور کن اگه میدونستم اینجوری میشه و از کارم ناراحت میشی هیچ وقت همچین کاری نمی کردم. هیچ وقت سر به سرت نمیذاشتم. آره اقلیما خواسته یکم شیطونی کنه. اصلا نمیدونست که تو انقدر ناراحت میشی. الانم برای معذرت خواهی اومده. نه فقط برای معذرت خواهی، من برای دوستی اومدم خدمتتون. میخوام اگه بشه دوست خوب و همیشگیت باشم. میشه؟ ببین بهت گفتم فرید میاد و عذرخواهی میکنه. اون قلب مهربونی داره. تمومش کن دیگه. باور کن نمیخواستم اینجوری بشه. لطفاً منو ببخش، ازت خواهش میکنم. اگه تو بخوای حاضرم حتی جلوت زانو بزنم. نه لازم نیست، متشکرم. بالاخره اقلیما قبول کرد. ببخشید. باشه میبخشم. واقعا؟ خب حالا که منو بخشیدی باید اولین هدیه دوستیمونو بهت بدم. نه ببخشید نمیتونم قبولش کنم. پس یعنی هنوز منو نبخشیدی؟ نه اینجوری نیست، چون بگیرش، با این هدیه با هم دوست میشین. لطفاً اینو از من قبول کن. ممنونم. ممنون از تو. حالا بازش کن لطفاً. باشه. فکر کنم بهتر باشه که من دیگه کم کم برم. بعدن هم دیگه رو میبینی. خدا نگهدار. بازش کن ببین چی توشه. بازش کن. وای پسر. اوف. کارت عالی بود فرید. اقلیما حسابی گرخیده بود. آره فرید، حسابی بهش حمله کردی. اول ترتیب اون شوخی رو جلوی بقیه باش دادی، حالا هم این. آره فکر سوسکا واقعا محشر بود.
ولی فکر کنم یکم زیاده روی کردیم نه؟ دیگه اتفاقی که افتاده، فقط ازش لذت ببر. باشه. فرید، از تو انتظار نداشتم. فقط مرز اطلاعمون بگو چه خبره؟ تو ساکت باش. این نقشه شماها بوده. اون اینجوری نیست. باشه، اصلا این اتفاق به خاطر ما افتاده. حالا هم همه تقصیرها گردن ماست. آشه نخورده و دهن سوخته. یه بار با اقلیما شوخی کردین. چرا دوباره این کار زشتو انجام دادین؟ فقط یکم خوش گذروندیم همین. آروم باش. هیچ چیز جالب نبود. فقط داری اعتمادشو از بین میبری. اونم انسانه و احساسات داره. بلند شو، برو عذرخواهی کن. شما هم همینطور. بی خیال بابا. نمیفهمم چرا ما باید اینقدر عذرخواهی کنیم. داشتیم یه شوخی ساده میکردیم، فقط همین، چیزی نبود که. آره. کار جالب نبود. اون خیلی ناراحت شد. فقط به خاطر کار تو اون داره از دانشگاه میره. نفهمیدم چی گفتی؟ داره از دانشگاه میره؟ چرا؟ هنوزم از من میپرسی چرا؟ خودتون بگین. اما آخه برای چی؟ ما فقط داشتیم شوخی میکردیم. هر کاری میکنی شوخی نیست فرید. بعضی شوخی‌ها به قلب آدم آسیب میزنه. من به خاطر اقلیما خیلی نگران شدم. یه چیزو یادت باشه فرید. اگه از دانشگاه بره، من که هیچ وقت تو رو نمیبخشم. هر چقدرم ازم عذرخواهی کنی بازم نمیبخشمت. حساب شما رو بعداً میرسم. بی خیال مرد. شوخی میکردیم دیگه.